پیچک و پیچک هر چیزی خراب شه زودی میشن پیدا. هر جا چیزی خراب شه زودی میشن پیداش. هر چیزی خراب شه زودی میشن پیدا. این داستان دزدگیر. سلام، من اومدم. یوهو! چی؟ شکلات خرگوشی من کو؟ اینجاست که نه، یکی دیگه. 2 بودن. دیروز اونا رو هدیه گرفتم. تو مطمئنی که خرگوشات 2 بودن؟ فکر کردی من کیم تا شماره 2 هم نمیتونم بشمارم؟ نه، پس یکیشو دزدیدن یا اینکه خودت خوردی؟ من؟ پس چرا خودم یادم نمیاد؟ شاید خوابگرد باشی. خوابگرد منظورت چیه؟ خوابگرد کسیه که شب بدون اینکه بیدار بشه از تختش میاد پایین، میره خرگوشو میخوره، بعدم صبح هیچی یادش نمیاد. هیچ یادش نمیاد. آخه صبح خرگوش سر جاش بود. جدن؟ پس مامانتونو برداشته. آخه اون دوست نداره که تو زیاد شیرینی بخوری پسر جون. آره، خوشش نمیاد. میگه شکلات دندونا رو خراب میکنه. همینطوره. واسه اینکه از دندونات مراقبت کنه اومده تو اتاق تو خرگوشتو یواش برداشته و خوردتش. آخه خودش اونا رو بهم هدیه داده. برای چی باید یکیشو برداره؟ جدا دیگه من نمیدونم. من فهمیدم. سگ کوچولو خرگوشو برداشته. نه خیرم. آخه خرگوش به چه درد اون میخوره ها؟ یه دفعه بگو ماهیا برداشتن. پس چی؟ من از خیلی وقت پیش از اون ماهیا خوشم نمیومد. قیافه‌های مشکوکی دارن. اونا خرگوشو دزدیدن، من مطمئنم. بعدم حتما کشیدنش تو آکواریوم. پیچا تو واقعا یه چیزی میشه. ببین دیم باید از خرگوشی که مونده مراقبت کنیم. درسته، باید سریعا خورده شه تا اینم گم نشه. صبر کن دیم حالا وقت برای خوردنش هست. بهتر اول به اون دزدگیر نصب کنیم. چی کار کنیم؟ دزدگیر برای محافظت از خونه ها، ماشینا و اشیاء قیمتی دیگه ساخته شده. ساده ترین نوع دزدگیر یه دونه لامپ و بلندگوه که با سیمای الکترونیکی به در خونه وصل میشن و هر وقت کسی خواست در رو باز کنه آژیر به صدا در میاد و لامپا روشن میشن. تازه دزدگیر خودش هم میتونه پلیس رو خبر کنه. عالیه. اما از کجا میشه یه همچین دزدگیری رو پیدا کرد؟ تو که یه جعبه ابزار الکتریکی داری؟ یاد رفته؟ دقیقاً. برو بیارش اینجا. پیچا کمکم کن. حله. این علامت پیروزی مهندس کوچولو است. وقتی کاریو تموم میکنن و بهش افتخار میکنن علامت حله رو نشون میدن. یعنی 3 انگشت دستشون رو بالا میارن. حتما میپرسین که این 3 انگشت چه معنی میدن. خیلی ساده است. مهندس کوچولوها دوست دارن وسایل مختلف رو تعمیر کنن و مشکلات مختلف رو حل کنن. واسه حل مشکل چی لازمه؟ اول اینکه مشکل رو پیدا کنین، دوم اینکه علتش رو بفهمید و سوم اینکه درستش کنین تا همه چیز کار کنه. به همین راحتی. فقط با این 3 شماره: 1 پیدا کن، 2 دریاب و 3 درستش کن. همه چیز حله. کلمه خوب و خنده‌داریه و همه مهندس کوچولوها از اون خوششون میاد. خیلی خوب دیم دزدگیر رو روشن کن. یعنی کار میکنه؟ کار میکنه، شک نکن.
شما دستگیر شدین. سر جان بیست. سگ کوچولو تویی؟ آخه خرگوش به چه دردت میخوره؟